بلای کثیفی که سالانه 2000 میلیارد تومان به جیب سودجویان می‌ریزد. مافیای زباله طرح شهرداری تهران برای ساماندهی دورریزهای پایتخت را تهدید می‌کند. یادی از مردی که نقش‌هایش ماندگار شد، محمد علی کشاورز، بازیگر تئاتر، تلویزیون و سینمای ایران درگذشت. و مینیمال‌هایی برای خلق پورتره، هنرمند ایرانی با طرح‌های ساده هندسی صورت شاعران و نویسندگان را طراحی می‌کند. سلام، خوش آمدید به برنامه خبرنگاران این هفته. نامش را طلای کثیف گذاشتند، گنجی رها شده در خیابان‌های تهران که مافیای زباله از آن بیشترین سود را می‌برد و گفته می‌شود که سالانه نزدیک به 2000 میلیارد تومان از آن درآمد دارد. شهرداری تهران اخیراً با راه اندازی آزمایشی سیستم هوشمند کاهش پسامند و تفکیک زباله از مبدأ، قصد دارد چرخه زباله‌گردی و مافیایان را از بین ببرد. اما رئیس شورای شهر تهران در این باره هشدار داده و گفته مافیای زباله به دنبال شکست این طرح و طرح‌های مشابه است. کاوه مشکات نگاهی انداخته به مافیای زباله در پایتخت ایران. پایتختی که روزانه بین 7 تا 9000 تن زباله تولید می‌کند. بین 2000 تا 3000 میلیارد تومان گردش مالی زباله در تهران. شاید به همین دلیل است که نام طلای کثیف روی آن گذاشتند. شهرداری تهران سال هاست که سعی می کند به شیوه جمع‌آوری و تفکیک پسماندهای پایتخت سر و سامانی دهد و جلوی مافیای زباله را بگیرد. آخرین نمونه آن طرح آزمایشی جمع‌آوری هوشمند زباله در 3 منطقه تهران است. روشی که حتی رئیس شورای شهر تهران از سنگ اندازی مافیای زباله و شکست آن هراس دارد. امیدوارم به بهانه اصلاح روندهای قبلی و از بین بردن مافیای زباله‌گردی خودمان مافیای جدیدی را در قالب این اپلیکیشن‌ها ایجاد نکنیم. البته مافیاهای زباله خودشان می‌آیند و باعث زمین خوردن طرح‌های این چنینی می‌شوند و باید مراقب این نفوذها هم بود و نگذاشت آنها به هدف شوم خود برسند. اما چرا رئیس شورای شهر تهران از نفوذ مافیای زباله در طرحی حرف میزند که هدفش ساماندهی سیستم جمع‌آوری پسماندهای پایتخت است؟ 3,500,000 تومان واسطه بازیافت، رئیس بازیافت، یعنی مثلا این آقای من باید واسطه این پول بدم تا این کارگر بره تو اون منطقه 1 کار کنه یا منطقه 2 کار کنه یا منطقه 5 کار کنه، زباله جمع کنه. این مافیا هر روز درآمد تعداد زیادی از این کودکان کار را غارت میکنند و شرایط زیست تأسف‌باری برای آنها در بود محمودآباد و سایر بودهای این شهر فراهم کردند. ما اینجا میدونیم که مثلا ما میریم با اون گفت میزنم، میگم من پیمانکارم از مثلا طرف شهردار هم، من میام طرف شهردار مثلا منطقه گیریتم اجاره گرفتم، بعد شما بیان با ما اینقدر پول بدیم، ما به شهرداری اینقدر مثلا پول دادیم، شما با ما بدیم بیان کار کنه، اگر نه نمیزنم. جمع‌آوری زباله در شهر تهران بر عهده پیمانکاران خصوصی است که از طریق مناقصه واگذار می‌شود. گفته می‌شود زباله‌های تهران چیزی بیش از 2000 میلیارد تومان برای مافیای زباله درآمد دارد. این مافیا به گفته مسئولان سازمان پسماند شهرداری تهران خارج از شهر فعالیت می‌کنند و با استفاده از کودکان کار و مهاجران غیرقانونی پسمانده‌ها را جمع می‌کنند. مافیاهایی هستن پشت اینها و اون مافیاها به صورت شبکه عمل میکنن، گرچه نیروی انتظامی تعداد از اینها رو دستگیر میکنن اما اون برنامه‌ریزان اصلیشون پشت شبکه پنهان هستن. البته برخی از این افراد که به ارباب معروف هستند به برخی از پیمانکاران مبلغی پرداخت میکنن تا آنها بتوانند در یک منطقه خاص اجازه جمع‌آوری زباله را داشته باشند. این کارت در ماه 3500 تومان میگیره. 3,500,000 تومان میگیرن که این کارتو بهتون میدن. گفته میشود که بیش از 14,000 زباله‌گرد در شهر تهران وجود دارد که از این تعداد بیش از 4,600 نفر زیر 18 سال هستند. گاهی وقتا این افراد بالاخره حالا یه باندی هستند داخل محله دیگه، باند خلافکاری هستند داخل محله. گاهی وقتا حتی برای دزدی که میرن این سم این ورونبر یا زورگیری که میرن این ورونبر بچه‌ها رو به خودشون میبرن، یعنی ممکنه روز این بچه براشون کار زایات انجام بده، شب یا مثلا حالا یه مشکلی اگر پیش بیاد به عنوان نوچش باشه.
شهرداری پایتخت سعی کرده با ممنوع کردن زباله‌گردی کودکان جلوی این موضوع را بگیرد. کودکانی که برای لقمه نان در زباله ها میچرخند ولی باید پشت میزهای درس یا زمین بازی باشند. تهران سال هاست که با سیستم معیوب جمع‌آوری زباله و عدم تفکیک دست و پنجه نرم می کند. زباله و جمع‌آوری زباله و تفکیک زباله از آغاز تا پایان رو بشه ساختاری داد، اون وقت میشه با این مسئله راحت تر برخورد کرد. ولی تا موقعی که توی زباله ها شما انواع و اقسام عرض کنم شیشه و پلاستیک و نمیدونم آهن و اینها رو داشته باشید، این شغل ها به صرفه است و این کارها انجام میشه. به نظر میرسد مافیای زباله نقش مهمی در این چرخه معیوب بازی میکند و مجموعه مدیریتی شهر تهران کار مشکلی برای از بین بردن آن دارد. کاوه مشکات، بی بی سی. دو هفته پیش پلیس دانمارک اتهامات جدیدی علیه 3 تن از اعضای رهبری یک گروه عرب مخالف ایران مطرح کرد. 4 ماه پیش اعضای رهبری گروهی به نام جنبش مبارزه عربی برای آزادی الاحواز به اتهام جاسوسی برای عربستان سعودی بازداشت شدند. حالا پلیس دانمارک حمایت مالی تروریسم و تشویق به عملیات تروریستی در ایران را به اتهامات آنها اضافه کرده. اما اعضای این گروه میگویند آنان برای استقلال مناطق عرب نشین و حقوق عرب‌های ایران مبارزه می‌کنند. ژیار گل در 2 سال گذشته درباره اتهاماتی که در زمینه تروریسم علیه حکومت ایران مطرح شده تحقیق و مصاحبه کرده که بخشی از مصاحبه‌ها با این دستگیر شدگان 1 سال پیش از دستگیری آنها ضبط شده است. این گزارش ژیار را ببینیم. اروپا، مکانی امن برای فعالیت سیاسی مخالفان حکومت ایران. ده ها رسانه از کشورهای اروپایی برای مخاطبانشان در ایران برنامه پخش می کنند. یکی از این گروه ها جنبش مبارزه عربی برای آزادی احواز است. جنبشی که برای استقلال مناطق عرب نشین خوزستان در ایران مبارزه می کند. داخل کشورهای اروپایی مثلا حقوق انسان هست، احترام برای بشر هست، اما نظام جمهوری اسلامی، این نظامی که ادعای اسلام داره، الان داره چیکار میکنه؟ فقط به اسم اسلام، به اسم تشیع، ولی هیچ چیز از اسلام نگرفته، فقط قتل، ترور، تبعیض نژادی. 4 ماه پیش همزمان عیسی فاخر در هلند، رهبر و 2 عضو ارشد جنبش مبارزه عربی برای آزادی احواز در دانمارک دستگیر شدند. آنون متهم به جاسوسی برای عربستان سعودی شدند. روز 4 شنبه گذشته پلیس دانمارک اتهامات جدیدی علیه رهبران این جنبش مطرح کرد و خواهان تمدید بازداشت آنها شد. علاوه بر اتهام جاسوسی برای عربستان سعودی، آنان متهم به تبلیغ تروریسم و حمایت مالی از عملیات تروریستی در داخل ایران شدند. با وزارت خارجه و سرویس اطلاعاتی دانمارک تماس گرفتم و از اونا پرسیدم افراد بازداشت شده از چه کسی در دانمارک برای عربستان سعودی جاسوسی میکردن. اونا گفتن در این بره نمیتونن اطلاعات بیشتری بدن، اما فعالان عرب وابسته به این جنبش میگن دستگیری رهبرای اونا حرکتی سیاسی از طرف دانمارک بوده و اتهامات مطرح شده بی اساسه. هفته گذشته وزارت خارجه دانمارک سفیر عربستان سعودی را در ارتباط با این اتهام‌ها احضار کرد. فن بوج آندرسن، مدیر سرویس اطلاعاتی دانمارک، هم هشدار داد و گفت به هیچ وجه قابل قبول نیست که کشورهای خارجی و سرویس‌های اطلاعاتی آنها درگیری‌های خود را به خاک دانمارک بیاورند و از دانمارک به عنوان پایگاه تأمین مالی و حمایت از تروریسم سوء استفاده کنند. فشار بر رهبران مخالفان عرب ایرانی در دانمارک پس از این حمله در خوزستان آغاز شد. شهریور 1397، رژه نظامی در احواز، مهاجمان عرب مسلح رژه نظامی نیروهای مسلح حمله می کنند. 24 نفر کشته می شوند. مقامات جمهوری اسلامی می گویند کودکان و زنان در میان کشته شدگان بودند.
برخی از اعضای رهبری جنبش اهواز این حمله را مشروع خواندند. جمهوری اسلامی ایران خواهان اخراج رهبران این گروه از دانمارک و استرداد آنان به ایران شد. دو هفته پس از حمله اهواز، مأموران امنیتی دانمارک مردی ایرانی را دستگیر کردند. او متهم شده که قصد ترور مخالفان عرب در دانمارک را داشته. برای تحقیق درباره اتهامات ترور علیه جمهوری اسلامی ایران در اروپا، سال گذشته به شهر رینگستد دانمارک رفتم، جایی که رهبران سیاسی این جنبش سال هاست به عنوان پناهنده زندگی می کنند. به محض ورود ما، نیروهای مخفی پلیس دانمارک ظاهر شدند. پس از کشته شدن یکی از رهبران مخالفان عرب ایران در هلند در آبان 1396، دولت دانمارک برای رهبران این جنبش محافظ گذاشت. حمله‌ای که به رژه سپاه پاسداران شد بسیار طبیعی بود. شما وقتی یعنی عدد اعدام‌ها، عدد دستگیری‌ها، شکنجه‌ها، کسانی که در زیر شکنجه نظام در زندان‌ها کشته میشن، این بدون عقاب نمیمونه. ناصر جبور عضو ارشد و برادر رهبر این جنبش است. سازمان اطلاعات دانمارک میگوید او هم هدف ترور حکومت ایران بوده است. مرد ایرانی که برای جمع‌آوری اطلاعات به رینگستد می‌رود، متوجه نبوده که خود او زیر نظر مأموران مخفی بوده. این شخص میومد نزدیک منزل رئیس جنبشمون حبیب جبور، بعد از اونجا عکس گرفت، اونجا برای مدتی میستاد، یعنی حساب میکرد کی رئیس جنبشمون میره دفترش، کی برمیگرده. فرماندهی عملیات شناسایی و دستگیری این شهروند ایرانی به عهده رئیس سرویس اطلاعاتی دانمارک بود. ارزیابی ما نشون میده که او مأمور اطلاعاتی ایران بوده و هدفش ترور اشخاصی در دانمارک بوده. میخوام به روشنی بگم این گونه حوادث را تحمل نمی کنیم. طراحی ترور هر شخصی در خاک دانمارک قابل قبول نیست. دانمارک عربستان سعودی را متهم به حمایت مالی از گروه‌های مخالف عرب ایرانی برای جاسوسی و عملیات علیه ایران کرده است. دستگاه‌های امنیتی این کشور همزمان ایران را متهم به قصد ترور مخالفان عرب در اروپا کرده. مقام‌های دانمارکی می‌گویند دعوای ایران و عربستان سعودی به اروپا هم کشیده شده است. ژیورگول، بی بی سی. محمد علی کشاورز، بازیگر سینما، تئاتر و تلویزیون ایران، در 90 سالگی درگذشت. آقای کشاورز چند هفته پیش به علت نارسایی کلیه و سپس عفونت ریه بستری شده بود. او در کارنامه هنریش با سرشناس‌ترین کارگردانان سینما و تئاتر ایران همکاری کرده. فرج بالافکن نگاهی کرده به سابقه فعالیت‌های او. نود سال پیش در اصفهان به دنیا آمد. گرجی تبار بود. همانانی که شاه عباس وادارشان کرد در حومه نصف جهان مسکن گزینند. در نوجوانی رویای بازیگری را در دل می پروراند. رویایی که در جوانی به آن جامعه عمل پوشاند و هنرستان هنرپیشگی و در پیان دانشکده هنرهای دراماتیک راه آن را برایش هموار کرد. محمد علی کشاورز اول بار در سال 1339 برای نمایش خودکشی به کارگردانی علی نصیریان به روی صحنه رفت. از او حدود 55 نمایش و سریال تلویزیونی به یادگار مانده، مثل نمایش تلویزیونی کارول که در سال 1353 از تلویزیون ایران پخش شد. باید بگم. بله. اون گفت که شما قاتلید. در مورد حضرت آقای پدر بزرگ گفت اون یک ماموت ابله و خونخواه. چی؟ من فقط تکرار کردم. شب قوزی اولین تجربه سینمایش بود که در سال 1343 کلید خورد.
حضور در گروه کارگردانی سریال پربیننده آن زمان یعنی خانه قمر خانم و یا ایفای نقش در سریال به یاد ماندنی دایجان ناپلئون. استالا من یه فکری کردم، چطوره با سردار مهارت خان خودم یه صحبتی بکنم؟ راجبه آقا؟ نه، راجبه اون قالیچه‌ای که اون سرجوخه هندی اشتیا خان شارلاتان گرفت و خورد. بعد از انقلاب اما سریال سلطان و شبان و نقش خوابگزار اعظمش بار دیگر او را به صحنه نمایش تلویزیونی کشاند و مقبول می افتد و مقبول نمی افتدش هم شد زبان زد عام و خاص. تاج و تخت سلطان را به آن مرد واگذار کنیم، آنگاه می شود؟ در آن صورت آن مرد سلطان خواهد شد و مقبول می افتد. به قول خودش شعبان خان سریال هزار دستان علی حاتمی را از یک تیپ به یک چهره بدل کرد، نقشی فراموش ناشدنی در کارنامه پربار محمدعلی کشاورز. من در زمانی اومدم که 2 سال از این فیلم برداری این سریال گذشته بود که آقای حاتمی من پیشنهاد کرد که یک نقشی بازی بکنم که شعبون هست. این یک تیپ بود، یک تیپ بود با خصوصیات تیپ. این رو طوری عمل کردم که این تیپ، این پرسوناژ تبدیل شد به یک کاراکتر قرمزته. برای ایفای نقش در فیلم مادر هم نامزد سیمرغ بلورین شد. احتابی اضطراریه، 2 ساعته باتریش سست. بذارین حال کنین دمای آخر. حال و وضع ترنجبین بانو اینو وقت اضافی بازی فیناله. آجیل مشکل گوشش هم پنالتیه. در انبوه آثار به جا مانده از او، از بازی در فیلم زیر درختان زیتون اثر عباس کیارستمی به نیکی یاد می کرد، چرا که با کارگردانش دوستی دیرینه ای داشت. در آمریکا بیش از 115 هزار نفر جانشان را در پی ابتلا به کرونا از دست دادند. تعداد موارد جدید ابتلا و بستری در بیمارستان‌ها هم در هفته‌های اخیر در بعضی ایالت‌ها رو به افزایش بوده. یک پزشک ایرانی در نیویورک به خبرنگار ما بهمن کلباسی از مشاهداتش در روزهای اوج مراجعه گفته. تناز ایرانپور هستم، پزشک داخلی در یک از بیمارستان‌های شمال نیویورک. تجربه که من از بیماری ویروس کرونا داشتم توی حدود 2 ماهی که میگذره، تعداد بیماری که میومدن خیلی زیاد بود و شدت بیماری خیلی زیاد بود، اینه که ما نمیدونستیم چه اتفاقی برای بیمارمون داره میفته. اما پله پله داشتیم یاد میگرفتیم. اولین تصوری که داشتیم این بود که مشکل تنفسیه، میذارمش روی دستگاه تنفس و بهتر میشن، ولی مشکل کبد بود، کلی از کار میافتاد، لخته مینداختن جای مختلف بدنشون و همه اینا میزان مرگ و میر رو زیادتر میکرد. مریضا توی بعض وقتا تو 5-6 ساعت جلوی چشممون رسما میمردن. چیزی که بود این بود که ما مریضام تنها داشتن میمردن و دردناک بود. بخاطر همین ما شدیم غمخوار مریضا و خانواده مریضامون و اونا شدن پشتوانه و حمایت کننده ما. با وجود اینکه بیشتر وقت زنگ می‌زدیم به خانواده بیمارا، خبر خوب نداشتیم که بهشون بدیم، ولی آخرش بعد از اینکه گریه می‌کردن ازمون تشکر می‌کردن به خاطر اینکه ما توی بیمارستان داریم بهشون از عزیزانشون مراقبت می‌کنیم. کار دیگه که خیلی از کار درمانی شروع کردن و انجام دادن بود که ما سعی کردیم مکالمه تصویری داشته باشیم با خانواده‌ها و حتی اگه مریضم کاملا
فراموش شدید داره یا اینکه خیلی مشکل داره و من وایستادم و بهش دارم دارو میدم که میزان زجر تنفسیش رو کم کنه، دیدن تصویر عزیزانش یا حتی شنیدن صدایی که ممکنه یکم براش آشنا باشه اون مرحله از زندگی رو که دردناکه براشون راحت تر میکرد و این چیزی بود که فکر کنم به همه ماها آرامش داد. چیز دیگه که توی بیمارستان به ماها کمک میکرد بود که ما همکار ایرونی زیاد داریم و خوب بود یه روز یکی باقلاب رو میورد، یه روز یکی میرفت سبزه میخرید، سبزه عیدش رو تقسیم میکرد با بقیه، نون خودچی رو میورد، یکی عید بود بالاخره و این همش جوکای ایرونی میگفتیم برای هم دیگه و این همش کمک میکرد به اینکه هنوز سرپا وایسیم بریم مریضا رو ببینیم. مردم داشتن توی بیمارستان میمردن، یعنی ما تو سیستم پیجر بیمارستان هر 5 دقیقه بار یکی عرصه ایست قلبی تنفسی میکرد، وحشتناک بود. یعنی وقتی میگفتن که مثل جنگه، واقعا مثل جنگ بود، با کسی میجنگیدیم که نمیدونیم چیه. ما فقط آدم های پیر نمیدیدیم که مریض باشن. درسته که کسی که پیرتره، کسی که مرض قند داره، فشار خون داره، اینا بیشتر در مرز این هستن که بیماری شدیدتر بگیرن، ولی ما بیماران جوون داشتیم 30 ساله که بیماری ویروس کرونا گرفته بودن و اومدن الان با ایست قلبی تنفسی. و به خاطر همین وقتی که من میرم بیرون و میبینم که خیلی آدم ها مراقبت نمی کنن، فاصله اجتماعی نمیذارن، ماسک نمی پوشن، اینا برای من قابل قبول نیست و بعضی وقتی میخوام من بهشون بگم ببین تو ممکنه خیلی مریض شی یا بقیه رو مریض کنی، تو ماسک تو بپوش، یعنی که فاصله اجتماعی تو رعایت کن. ما قسمت وحشتناکش رو دیدیم و به خاطر همین برای من دردناکی و قابل قبول نیست که اینا مردم نمی پوشن و مراقبت نمی کنن از خودشون. محسن ولیهی گرافیست است و سالهاست که لوگو طراحی می کند. او حالا چند وقتی است که تجربهش در طراحی لوگو و سادگی آن طرح‌ها را به پورتره‌سازی از شخصیت‌های نامدار فرهنگ و ادب ایران گسترش داده. آقای ولیهی مجموعه دیدنی از پورتره‌های مینیمال نویسندگان و هنرمندان ایرانی فراهم کرده و در اینستاگرام به نمایش گذاشته. سام فرزانه با این هنرمند درباره سابقه طرح‌های مینیمال او گفتگو کرده. این پروژه زمانی آغاز شد که من سال گذشته طرحی از آقای صادق هدایت در صفحه اینستاگرامم منتشر کردم برای اینکه به دوستانم نشون بدم یک طراح نشانه چطور یک عکس واقعی یا تصویر رئال رو با اشکال هندسی ساده و مینیمال میکنه. من محسن ولیهی هستم، طراحی گرافیک خوندم و شغلم طراحی نشانه و هویت بصریه. من از اول انقدر ساده و مینیمال طراحی نمی کردم. در نوجوانی کلاس‌های طراحی و نقاشی می رفتم و طراحی رو طبق اون شیوهی که توی اغلب این کلاس‌ها مرسومه با سایه روشنها و هاشورهای فراوون یاد گرفتم. اما زمانی که رفتم دانشگاه برای تحصیل طراحی گرافیک متوجه شدم که بعضی از همکلاسی‌های من پروژه‌ها رو به یک روش ساده‌تری انجام میدن و در این حال پیام کار رو هم میرسونن. مهمترین ملاک انتخاب اشخاص ویژگی های صورتشون بوده، آناتومی خاص صورتشون یا شکل خاص آرایش موها و ریش و سیبیل یا چشم ها و گاهی هم پوشش مخصوصی که داشتن، مثلا عینک تیره ای که آقای کیارستمی اغلب به چشم داشت. قانون طراحی برای من این بوده که از حداقل ها استفاده کنم، یا حداقل تکرار یا حداقل فرم ها، ابتدایی ترین فرم ها و شکل های هندسی یا حداقل اشاره به اجزای صورت. اگه در چهره ای عناصر خطی مهمتر بودن مثل مدل ابرو یا خط خنده، احتمالاً در طراحی من هم خطوط غلبه دارن. ما برای آنچه ایران ولی اگه سطحی مثل مدل موها شاخص‌تر بوده، احتمالاً طراحی من هم با سطوح هندسی ساخته شده. اندک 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 جمع ماستان میرسن. جا
جز این دو مورد یک حالت دیگه هم بین طراحی های من وجود داره. اونم وقتیه که طراحی رو فقط با تکرار یه دونه فرم هندسی ساختم. احتمالاً برای خیلی ها این کارها سرگرم کننده است، چون با تخیلشون میتونن حدس بزنن این طرحهای ساده به چه کسی اشاره میکنه. شاید برای بعضی ها آموزنده است اگر به طراحی علاقه مندن، و ممکنه برای خیلی ها مهم باشه چون براشون یادآور هنرمندانیه که احتمالاً دوست دارن. به نظر من این خاصیت اختصار و سادگیه که گنجایش زیاد داره و این ویژگی مینیمالیسمه، ولی من طراحی نکردم که این موضوع رو به کسی یاد بدم، چون حداقل درباره ما ایرانی‌ها مطمئنم که ما با این مفهوم از خیلی خیلی قبل‌تر از این آشنا بودیم. وقتی نظامی گنجوی قرن 6 هجری فرزندش رو اینطور نصیحت می‌کنه که کم گوی و گزیده گوی چون دور، تا زندک تو جهان شود پر، و این ابیات در فرهنگ ما تبدیل به ضرب المثل شدن از فرط تکرار، پس ما نه تنها با این مفهوم آشنا بودیم که حتی زندگیش کردیم. هر هفته همین ساعت میتونید بیننده گزارش‌هایی باشید که در این برنامه انتخاب شده. برنامه خبرنگاران تا یک هفته روی وبسایت ما به نشانی bbcpersian.com و همینطور روی صفحه یوتیوب bbcpersian قابل دسترسیه. تا برنامه بعد، بدرود.